درود خدمت شما خوبان. به دومین درس از سلسله درس های مسیر استادی شطرنج خوش آمدین. در این مجموعه آموزشی شطرنج به زبان ساده و مرحله به مرحله یاد میگیریم. اگر به شطرنج علاقمند هستین و میخواین که مهارت ذهنی خود را تقویت کنین، حتما این ویدیو را تا آخر تماشا کنین و فراموش نکنین که کانال شبکه شطرنج افغانستان در یوتیوب دنبال کنین تا ویدیوهای بعدی ما را از دست ندین. چنانچه قبلا در درس گذشته ما خواندیم که قطر چی است، ردیف چی است، ستونها چی است. به این شکل امروز درس ما درباره نماد نویسی و یا هم ثبت حرکات در شطرنج اختصاص دادیم و درباره مخففایی که در شطرنج استفاده میشه، یعنی هر مهره از خود نام داره و در نماد نویسی یا در ثبت حرکات مخفف نامایشان استفاده میکنیم. خب شطرنج که است یک بازی دو نفره است، یعنی دو بازیکن در دو طرف تخته قرار میگیرن، یکی با مهره سفید و دیگرش با مهره سیاه. چنانچه در درس گذشته هم یادآور شدم، صفحه شطرنج متشکل از 64 مربع است که یا مربعای تیره یا سیاه رنگ و سفید رنگ. در سیستم ثبت حرکات ضرور است که بازیکن هم ردیف ها را بشناسه، هم ستون ها را و همچنان قطرها را. قبلا هم در درس گذشته یادآور شدیم که در شطرنج ما 8 ردیف داریم که با اعداد مشخص شده از 1 شروع و می شکل تا 8. همچنان در شطرنج ستون ها مشخص شده که با حروف الفبای انگلیسی از A شروع به می شکل تا به H ستون ها نامگذاری شده. همچنان قطر داریم در شطرنج که قطر هم تشریح کردیم در درس گذشته. برخلاف ستون ها و ردیف ها، قطرها که هستن تمام خانه هایشان یک رنگ می باشه. شما اگر دقت کنین در ستون ها یک خانه اگر تاریک باشه، خانه بعدیش سفید است، به می شکل سیاه سفید ادامه پیدا میکنه. اما قطرها که است کلشان در یک خط مستقیم قرار داره، بنان یا قطر روشن داریم و یا هم قطر تاریک. مثلا در اینجا اگر مشخص بسازیم، قطر A2 به می شکل آخرین خانه که ختم میشه قطر نام میگیریم، مثلا از A2 الا G8 که این قطر به نام A2 الا G8 یاد میکنن. و مثلا اگر یک قطر دیگر هم نامگذاری کنیم، از خانه G1 شروع به A7 ختم میشه، این قطر هم گفته میتونیم که قطر G1 الا A7. خب چرا مهم است شناختن قطرها و ردیفها و ستونها؟ به خاطر که ما با همین مشخصات میتونیم که خانه های شطرنج نامگذاری کنیم. در حقیقت زبان شطرنج است. خب مثلا یک خانه را در شطرنج انتخاب میکنیم، این خانه را به نام خانه C5 میگن. چرا؟ به خاطر که در ستون C قرار داره و در ردیف پنجم. پس اول نام ستون میگیریم، به تعقیبش ردیفش که در کدام ردیف قرار داره. خب اگر در ابتدا کم گیج کننده باشه به کسایی که تازه میخوان شطرنج بیاموزن، اما مطمئن باشین که بعد از یک مدت چشمتان آشنا میشه با می خانه هایی که در شطرنج قرار داره و اگر کوشش کنین به مرحله میرسین که حتی چشم بسته هم میفهمین که وقتی یک اسب یا یک مهره را در یک موقعیت قرار بدن و بر شما بگن که کدام خانه های دیگر را میتونه کنترل کنه، اما مهره شما گفته میتونین حتی چشم پد. بعضی بازیکنایی که در سطح بالا بازی میکنن در جهان حتی مکمل گیم خود میتونن با چشمان بسته بازی کنن. حتی در کشور خود ما افغانستان هم بعضی بازیکن‌ها را شخصا از نزدیک ما دیدیم که با چشمان بسته مکمل گیم خود بازی کردن، که از او جمله کاندید ماستر سلیمان احمد اشرفی است و همچنان فده ماستر احمد صفی کنز، خیبر فرازی، خسرو فرزاد
و پرویز منوری و سایر بازیکن ها هم ممکن است که بتانن چشمان بسته بازی کنن. خب من به خاطر یار بر شما یادآوری کردم که یعنی میشه که با تمرین و با کوشش تمام خانه ها را در حافظه خود داشته باشین و حتی در بعضی حالات بعضی بازیکن ها میشه که از تخته شطرنج دور میشن و به تنهایی در یک گوشه سالن وقتی اگر مسابقات باشه در ذهن خود محاسبه میکنه بعضی حرکات و بعضی پوزیشن ها را. خب به هر صورت دوستان من یک نکته دیگر هم اضافه کنم که نحوه قرار گرفتن مهره ها را در روی صفحه شطرنج به نام وضعیت یا موقعیت میگن که از این بعد اگر در درس ها از این کلمات استفاده کردیم شما بفهمید که وقتی میگیم وضعیت سفید در یک حالت خوب است یعنی بفهمید که همون نحوه چیدن مهره ها یا قرار گرفتن مهره ها را ما وضعیت یا موقعیت میگیم. با مهره ها و پیاده ها در شطرنج نیرو گفته میشه که معادل کلمه انگلیسیش متریال است. در ابتدای بازی هر دو بازیکن از لحاظ نیرو مساوی هستند یعنی تعداد مهره هایشان با هم برابر است و هدف بازی شطرنج هم همی است که شاه حریف باید مات کنیم یعنی مات به زبان ساده بگویم یعنی تهدیدش کنیم و او قسمت تهدید باشه که حریف نتونه و تهدید از شاه خود برطرف کنه. در اون حالت گفته میتونیم که شاه حریف مات شده. در درس های بعدی باز انشالله با مثال های زیاد تشریح خواهد کردم. در شطرنج ما چندین نوع سوار داریم. سوار سنگین داریم که از جمله وزیر است و دو تا رخ که به یا سوارای سنگین گفته میشه و همچنان فیل و اسب داریم که به این سوارها سوارای سبک گفته میشن که هر مهره از خود نام داره و نامایشان در ثبت حرکات با مخفف نامشان ذکر میشه. مثلا مهره شاه هست که در انگلیسی کینگ میگن با حرف که مخففش است میشه که در نوتیشن یا در ثبت حرکات وقتی شاه را حرکت میتین با مخفف که میتونین که همو حرکت را ثبت کنین. همین قسم وزیر است که کوین نام داره و مخففش کیو است و همین شکل رخ آر و اسب است که مخففش ان است یعنی نایت. فیل یا بشپ که مخففش میشه حرف بی و به خاطر که اختصار شده باشه پیاده ها نمیشه که نامش مکمل نوشته کنه یا پی بتیم که پان معنیش است فقط را نام خانه که حرکت میکنه را فقط ذکر میکنیم کافی است. مثلا در این موقعیت توجه کنین اسب سفید میخواد که به خانه C4 حرکت کنه به این شکل و تهدید ایجاد کرده بالای رخی که در B6 قرار داره و همچنان پیاده D6. بازیکن سیاه رخ خود میبره به B8. در اینجا سفید توسط اسب خود پیاده D6 میگیره و تهدید ایجاد کرده بالای فیلی که در C6 قرار داره و بازیکن سیاه هم فیل خود میاره به D7. به این شکل وقتی هر حرکت انجام میتیم ما باید ثبت امو ورق نوتیشن خود یا امو کاغذی که بر ما از طرف برگزار کننده های مسابقات داده میشه باید ثبت شود و یک قاعده است که بازیکن ها باید بلد باشن و در صورتی که مثلا یک مشکل تکنیکی پیش میشه در یک گیم یا هر گپی که شود باید بازیکن ها هم برگه ثبت حرکات خود با خود داشته باشن و نحوه نوشتن حرکات هم در روی صفحه میبینین و به خاطر که بیشتر تمرین کنین و براتون ساده شوه بعضی گیمایی که با دوستانتان بازی میکنین میشه که قلم و کاغذ همراهتان داشته باشین و حرکاتتان را ثبت کنین. خب این بود درس دوم ما از سلسله درس های مسیر استادی در شطرنج. امیدوار هستم از دیدن این ویدیو لذت برده باشین. منتظر ویدیوهای بعدی ما باشین. اوقات خوب و خوش. خدا نگهدارتان.